راستش دلم میخواد که جلوی رسول همه گنگکاریاتو آشکار کنم و بهش همه چی رو بگم، اما عقلم میگه همچین کاری نکنم. پس تو بگو، حرف دلمو گوش کنم یا عقلمو؟ عقلتونو. احمق. چه خربزه رو با چاقو ببری چه خربزه رو با اره ببری نتیجهش یکی میشه. به هر حال فردا صبح در موردش مفصل حرف میزنیم. الان تو برو قشنگ استراحت کن، خوابای خوب ببینی. تو قراره با نوید ازدواج کنی، فهمیدی؟ زنم و گوشیم. آها، گوشیت؟ تو فکر کردی من دوباره این گوشی رو بهت میدم؟ ها؟ گم شو!